عرض کردم، حذیفه میگوید که یا مولای من دوست دارم که این اسما را به من بگویید، چه اسمایی هست، چه نامهایی دارد، این 72 نام چه هست، بفرمایید این 72 نام چیه. امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودند هذا یوم الاستراحه، امروز روز استراحت، راحت شدن از بلیات. استراحت یعنی چی؟ استراحت یعنی راحت شدن، آرام گرفتن. امروز روز آرام گرفتنه، چون امروز اون ملعون به کجا وارد می شود؟ به سقر. به کجا وارد می شود؟ به تابوت. تابوت در کجا هست؟ تابوت در چاهی هست، اون روی اون چاه صخره‌ای هست، اون صخره در یک وادی هست، اون وادی در پایین ترین جای جهنم هست، یعنی بر عذاب شدید الهی که خداوند متعال هیچ فالیوم لا یعذب عذابه احد.